راجع به شخصیت حضرت زهرا سلام الله علیها صحبت کردن خیلی خیلی سخته. ایشون از طرفی امام نیست، از طرف دیگر پیامبر نیست، اما میبینیم که ائمه به ایشون رجوع کردن. امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف بدون مبالغه، بدون اغراق، ایشون رو الگوی خودش معرفی کرده. این خیلی کلام سنگینیه، یعنی به این سادگی نباید بگذاریم. کسی که کل هستی برای ایشون داره میچرخه، کائنات با قلب ایشون داره میتپه، حضرت فاطمه سلام الله علیها رو الگوی خودش معرفی میکنه. معصومی دیگر میفرماد ما همچون چشمه‌هایی هستیم که از کوهسار فاطمه جاری شده ایم. پیامبر گرامی اسلام شخص اول آفرینش میفرماد ابیها. این ابیها نه از این حیثه که تو من دخترم بودی، مثل مادرم بودی، به من توجه داشتی، محبت بهم میکردی، نه خیر، بلکه خودش رو وامدار حضرت زهرا میدونه. همونطور که میفرماد حسین منی و انا من حسین، حسین منی، حسین از منه و من از حسینم. عجیبه برای ما، یعنی کل دین من مدیون حسینه. اگر نبی بود دین من میرفت به همان سمتی که بخش عمده‌ای از جامعه رفت. همان پیامبری که میفرماد فاطمه پاره تنه منه، اینو میفهمیم، دختر ایشونه، از نسل ایشونه، جگرگوشه ایشونه، اما همون پیامبر میفرماد ابیها. این معادل همون فرمایشی است که برای امام حسین کردن. یعنی دین من مدیون توه، ماندن من مدیون توه. راجع به ابعاد وجودی حضرت زهرا خیلی میشه صحبت کرد، اما من میخوام به یک بخشی بپردازم که احتمالاً کمتر شنیده اید. راجع به دفاعشون از مقام امامت شکی نیست، تردیدی نیست. اصلا من وقتی ازم میپرسن امام علی کیست، میگم بگید امام فاطمه. میگم بعد از پیامبر به کدام یکی از صحابه رجوع میکنید؟ میگم همان کسی که فاطمه سلام الله علیها رجوع کرد، همان کسی که بعد از پیامبر امام زهرا سلام الله علیها بود، امام منم هست. مبنای من حضرت زهراست، او صدیقه است، او اصلا آمد که تصدیق کند ولایت امیرالمومنین رو. اینها رو میدونیم و مفصل میشه راجع بهش صحبت کرد. اما نکته دیگری دارم. عرضم رو با حدیثی از خود حضرت زهرا سلام الله علیها شروع کنم. راوی میگه روزهای بعد از شهادت پیامبر بود، فردی به درب خانه آمد، در زد و از حضرت زهرا سلام الله علیها خواست که یه تحفه‌ای به من بده از پیامبر. پیامبر از دنیا رفته، ما ناراحت بودن مردم دیگه، میشه یه هدیه، یه تحفه از ایشون به من بده. حضرت زهرا به خادم خونه میفرمان که هات تلک الجریده، برو اون کاغذ رو برد و بیار. این خادم میگه که یکم میگرده، سرسری میگرده، میاد میگه که پیداش نکردم، ظاهرا گم شده. اینجا حضرت زهرا سلام الله علیها میفرماد که ویحک، وای بر تو. ولی عجیبه، یعنی خیلی مهمه این. تعدل عندی فانها تعدل عندی حسنا و حسینا. بدون اون چیزی که میگی نمیتونم پیداش کنم، برای من مثل حسن و حسینم ارزش داره. آیه تکه کاغذه که حضرت زهرا میفرماد اندازه حسن و حسین، تعدل عدل همن، برای من به اندازه حسن و حسینم ارزش داره. من اینجای روایت که خودم رسیده بودم، طبری در دلائل الامامه میاره، با خودم میگفتم خدایا تو اون کاغذ چی نوشته؟ چه مطلبیه تو اون کاغذ که از زهرا اینطور در موردش صحبت میکنه؟ بعد ادامه کاغذ رو میره دقیق تر میگرده، پیداش میکنه. حالا برخی میگن روی حریری نوشته شده، روی پارچه نوشته شده، برخی میگن حالا رو هر چه نوشته شده بود. یعنی اینو آورد و حضرت سلام الله علیها باز کرد و از روی اون خوند که چی؟ قال رسول الله، که پیامبر فرمود چه؟ این مهمترین بخش این
داستانه که مؤمن نیست به آخرت و خداوند متعال کسی که همسایش از او در امان نباشد. من لم یأمن جاره، در امنیت نباشه همسایش ازش. مؤمن نیست به خدا و آخرت کسی که همسایش را بیازارد. مؤمن نیست به خدا و آخرت کسی که یا نیکو سخن نگوید یا اگر نمیتواند سکوت نکند. میگه یا ساکت باش یا حرف خوب بزن. و در ادامه میفرماد اون کسی که بد زبانه و به عبارتی مردم از شر زبان او در امان نیستن. بله، حضرت زهرا سلام الله علیها امام اخلاق جامعه است. حضرت میدونه بر جامعه‌ای که تا چند سال قبلش داشتن دختر بچه ها رو زنده به گور میکردن، این یعنی بیس اخلاق این جامعه دچار مشکله. بیس اخلاق این جامعه دچار مشکله که میتونن نگاه کنن زنی زیر دست و پای 40 نفر آدم کتک بخوره. پدر ایشون پیامبر گرامی اسلام قبل از آن که پیامبر باشد در همان جامعه به اخلاق معروف بود. به او میگفتن محمد امین. محمد صلی الله علیه محمد. حضرت سجاد علیه السلام همان راهبردی رو بعدها پیش برد که حضرت زهرا بعد از پیامبر پیش برده بود. حضرت سجاد نیایش میکرد، اشک میریخت و به مردم اخلاق یاد میداد. همان کاری که حضرت زهرا سلام الله علیها کرد. نیایش میکرد. امام حسن یه نماز شب حضرت زهرا رو گزارش کرده دیگه. فرمود اینطور نماز خون، اینطور به رکوع بود، در سجود بود و بعد برای همسایه ها دعا میکرد. کدام همسایه ها؟ چه همسایه هایی؟ همین کار حضرت سجاد میکنه، برده آزاد میکنه. اصلا عجیب بود، پول خونه یه آدم رو باید میدادی یه برده رو آزاد میکردی. دیه کامل یه نفر رو باید میدادی یه برده آزاد میکردی. اینها رو حتی حضرت 1 سال هم نگه نمیداشت، زیر 1 سال آزادشون میکرد. تعجب کرده بودن جامعه، میگفتن که اصلا سود اقتصادی نداره برای علی ابن حسین، چرا این کارو میکنه؟ سال گذشته کمی کمتر یا بیشتر همینجا اخلاق تو همین میدون شکست. امروز خیلی از من و شماها همسایه هایی داریم که شاید مطابق میل من و شما رفتار نکنن، ما هم مطابق میل اونها نیستیم. الگو رو میخواید بدونید چیه؟ دست از زهرا سلام الله علیها. یا اگر میخواید 2 قطبی ها رو تو جامعه از بین ببرید، گسل ها رو تو جامعه از بین ببرید، اخلاق اخلاق اخلاق. همسایتون از شما ایمن باشه، همسایتون از شما از ماشینی که پارک میکنی، از آشغالی که میبری دم در میذاری، از مهمونی که برات میاد میره، از سر و صدایی که بچت تولید میکنه در امان باشن. اگر مشکی تنمون کردیم، امروز اومدیم اینجا دم از حضرت زهرا میزنیم، برای ایشون داریم اشک میریزیم، میخوایم اشک بریزیم، بدونیم ایشون یه الگوی رو معرفی که فرمودن یا مطابق این باش. اگر میخوای فاطمی باشی اینطور قصه. اساساً جامعه‌ای که توش اخلاق شکل نگیره عزیزان، احکام کارش پیش نخواهد رفت. احکام اون بخش خشک دینه، اون بخشی که به دین تراوت میده، هستی میده، جوشش میده، روحیه تعامل میده، اخلاقه. جامعه ایران، کشور ایران اگر شیعه شد، بدونید به خاطر اینکه گزاره‌های اخلاقی در ایران پررنگ بود.
جوانمردی ارزشمند بود. ایرانی ها قبل از اسلام داستان سیاوش داشتن که به خاطر پاکی به آتش افتاده بود. پاکی ارزشمند بود، دروغ نکوهش شده بود. دینی آمد، مذهبی آمد، ائمه آمدن، مردم ایران آن دین را در نگاه اهل بیت علیهم السلام پر و مملو از این فضایل اخلاقی دیدن عجب کتابی، فویل یومئذ للمکذبین، وای بر دروغگوها. این دین خوبه. حالا کی بهش عمل میکنه به این قرآن؟ حضرت زهرا سلام الله علیها در ماجرای خطبه فدکیه که خیلی سوال شده چرا از قدیر حضرت چیزی نفرمودند، اخلاق رو نشانه رفتند، به مردم فهماندند کسانی بر شما دارن حاکم میشن که به سادگی مال حق الناس دیگران رو بر میدارن. ماجرای فدک رو حضرت اثبات میکنه اینجا به جامعه بفهمونه. ببین نگاه کن، برای این که بتونن سرقت انجام بدن حدیث جعل میکنن، شاهد دروغین درست میکنن، قسم دروغ هم میخورن. تمامی اینها گزارهای دینی است. یعنی دین رو ابزاری قرار میدن برای اینکه بتونن به منافع و مقاصد خودشون برسن. حضرت مردم تلنگری میزنن به مردم که میدونی که جا منبر پیامبر میخواد بره اون بالا بشینه. اگر امروز نگران بچه هاتونید، اگر امروز نگران آشنایانتونید، اگر میگید فلان فامیلمون چرا اینطور شد، چرا اونطور شد، میخواید برای او مسیری برای بازگشت فراهم کنید، با او با اخلاق باشید. بدونید سختی داره. لعلی خلق عظیم در مورد پیامبر نقل شده. در مورد کی؟ در مورد چه جامعه ای؟ در جامعه‌ای که افتخارشون به قتل و کشتار بود. همدیگر رو میدیدن میگفتن ما انقدر از شما کشتیم، شما انقدر از ما کشتید، ما کشتهامون ما از شما بیشتر کشتیم. کار به یه جایی رسیده شده بود الهاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، میرفتن قبرا رو میشمردن. امیر مومنان فرمود یادتون رفته چه جامعه ای بودید پیامبر شما رو متمدن کرد؟ جامعه ای بودید که از چاله های آب میخوردید که شترانتون در اون ادرار میکردن. همه چی درس اخلاق بود. وسط جنگ، میگن وسط دعوا قیمت تعیین نمیکنن. نه خیر، آنچه که ما فهمیدیم اهل بیت وسط دعوا هم نرخ تعیین کردن. امیرالمومنین در ماجرای عمرو بن عبدود چه کار میکنه وقتی آب دهان به صورت مولا میندازه؟ وسط جنگ. چه جنگی که خود حضرت زهرا سلام الله علیها کنایه‌ای میندازه به کسانی که فراموش کردن امیرالمومنین بعد از پیامبر. میدونید چی میفرماد؟ میفرماد یادتون رفته تو جنگ خندق چه شد؟ وقتی عمرو بن عبدود اومده بود اون طرف خندق ایستاده بود، حلم مبارز میطلبید. عمرو بن عبدود سلبریتی قریش بود. اگه میخواد بدونی کی بود، مادرها میخواستن قصه تعریف کنن برای بچه‌هاشون، قصه های عمرو رو تعریف میکردن. یا اون موقع که حلم مبارز میطلبید نشسته بودید رو زمین، سراتون رو بین دوتا زانوتون قایم کرده بودید، میترسید چشم تو چشم عمرو بن عبدود بشید. چنان ساکن و ساکت شده بودید که پرنده بر روی سرتان لانه میکرد. اونجا پسر عم من علی برخاست. تو اون شرایط دور تا دور مدینه رو کندن، 10,000 نفر اون طرف جنگ دیگر، نام دیگر جنگ خندق جنگ احزابه، ایستادن که حمله کنن، کار اسلام یکسره کنن. علی وسط جنگ اخلاق درس میدهد. زمانی که در صفین معاویه بالادست رودخانه را بست، امیرالمومنین طراحی نظامی کرد، امام حسین رو فرمانده اون عملیات گذاشت. امام حسین عملیاتی انجام داد و بالادست رودخانه رو گرفت. عمرو عاص به معاویه گفت بدبخت شدیم، علی آب رو ببنده، سربازای ما مثل سربازای اون نیستن، میرن. معاویه گفت من مطمئنم علی آب نمیبنده، من علی رو میشناسم. کدام علی؟
که هنگام ضربت خوردنش وقتی غذا براش میارن حضرت میفرماد به ضارب هم دادید؟ اینا شنیدید، اما بخش دومش عجیبتره. میفرماد این غذا رو که براش میبرید جلوش از اون غذا بخورید، این احتمالاً نگرانه یه وقت مسموم نباشه. کدام خانواده، کدام اهل بیت؟ برای اهل بیت من و شما اینجا جمع شدیم. امام حسین روز عاشورا حضرت زینب، و در نقل دیگری من دیدم بزرگوار دیگری راویه، ما دیدم این پیراهن این زیرپوشو بگیم برداشت با نوک خنجر تیکه تیکه داره میکنه. عرض کردم آقا جان چی کار میکنید اینو؟ فرمود این جماعت که میبینم به هیچ رحم نمیکنن، دوست ندارم این بدنم برهنه بیفته، اینو دارم پاره پاره میکنم، اینا میل نداشته باشن ببردن اون. از من میپرسید، میگم این همان پیراهنی است که حضرت زهرا سلام الله علیها اخلاق به ارث گذاشت برای جامعه پیامبر. بعد حضرت زینب سلام الله علیها میفرماد دیدم روی اون یه پیرهن لاجوردی قشنگ تنش کرد. عرض کردم آقا جان این پیرهنه بس قصه‌ش چیه؟ فرمود اونی که برای این زیرپوشه میاد ناامید برنگرده. ما شیعیان این اهل بیتیم. امام صادق فرمود مایه زینت ما باشید، کونوا لنا زینا ولا تکونوا علینا شینا. کاری نکنید برگردن بگن این مذهبی ها، این شیعه ها، این اهل بیتی ها فلان. چقدر با این استانداردها سازگاریم؟ یک بار دیگه برمیگردم به شروع بحثم و عرضم تمام. تعدل عندی حسنا و حسینا. تلک الجریده، اون نامه، اون کاغذ برای من قدر حسن و حسینم میارزه. برو پیداش کن. روش چی نوشته؟ که آقا کسی از ما نباید آزار ببینه، از مؤمن. چیزی هم نفرمود اون آدم چطور باشه ها. ان کان مؤمنا نیست، اگه مؤمن بود. فرض بکن اصلا در جامعه‌ای داری زندگی میکنی که پیامبر در اون به بعثت رسید. این جامعه ما با اون جامعه قابل قیاسه. بدترین افراد این جامعه از خیلی از خوبای اون جامعه بهترن. این جامعه یکی توش جلو چشش امام کشی صورت بگیره، همان کاری که اهل بیت کردن اینجا باید انجام بدیم. امیرالمومنین سلام میکرد، جواب سلامشو نمیدادن. سلام که نمیکردن هیچ. یه نفر میذاشتن توهین میکرد به امیرالمومنین. بعد از حضرت زهرا خیلی مظلوم شد، خیلی اصلا فضا کن فیکون شد. تا حضرت زهرا بود میدونید که اینا احتمالاً 2-3 مرتبه حمله کردن به خانه حضرت زهرا. دفعه اول که رفتن فاطمه سلام الله علیها اومد پشت در، گفتن ما آدمی نیستیم در به روی فاطمه باز کنیم. عده‌شون برگشتن، در جریان باشید. نمیدونستن چیکار بکنن. حضرت زهرا که رفت اون که انه اون اتصال بین امیرالمومنین و پیامبر برای این امت از بین رفت. دیگه حضرت سلام میکرد جواب نمیرسید. خود اونا که سلام نمیکردن، بعد توهین میکردن به حضرت. حضرت به نشنیدن میزد خودش رو، جلوی اون طرف وایستاده بود. عمدن امیرالمومنین میگم گفت با تو بود بهت این حرفو زدا، چرا جوابش نمیدی؟ یعنی میخواستن قشنگ اون ناسزا به جاش بشینه. حضرت میفرمود با یه علی دیگه. بعد برای همون جامعه وقف را انداخت، برای اون جامعه شروع کرد چاه کندن، برای اون جامعه خیرات رسوندن. هنوز که هنوز مدینه میرید ابعار علی هست، چاهایی که علی با دستان خودش کنده، هنوز داره آب میده بعد از 1400 سال. امروز روزی که من و شما تصمیم بگیریم یک شب هم نمیتونیم تغییر کنیم، خلقمونه، مگه به این سادگیه؟ امروز اون روزی که من و شما باید تصمیم بگیریم نسبتمون با همکارمون، همسایه‌مون تو محل کارمون، یعنی نسبتمون با خانوادهمون، نسبتمون با همسایه‌مون چیه؟ چقدر میتونیم به او این پالس و پیام رو بفرستیم که همسایه من کاملا حواسم به تو هست و بخشی از توجه من معطوف
به حفظ امنیت تو، اموال تو، حرمت تو و خانواده توه. اینا رو شروع بکنید، بذارم برگرده بگه اینی هست که پیرن مشکی برای حضرت زهرا تنش میکنه. اینا فرق داره. این کار رو بکنید بگه اینی هست که از پنجرش موقعی از در و پنجرش موقع عزاداری پرچم آویزون میکنه. این فرق داره. اینه هست که تو سلام کردن به من پیشی میگیره. این فرق میکنه. اینی که هست اگر روزی داره چیزی داره با من تقسیم میکنه، آشی میاره در خونم، میوه میاره در خونم، این با بقیهشون فرق میکنه. اینایی که ظاهرا حضرت زهراییان فرق میکنن و اینایی که امیرالمومنینیان فرق میکنن و این پیام. در پایان از خداوند متعال درخواست میکنیم، ما که جامون خوبه تو سایه نشستیم، به حق این عزیزایی که تو آفتاب ایستادن، خدایا این سرها رو روز محشر در حالی که همه چشمها از حدقه بیرون زده، از ترس، از تشنگی، گرسنگی، اون روزی که میگه این الفاطمیون، حضرت زهرا میاد شیعیانش رو انتخاب میکنه و جدا میکنه، میگه مانند پرنده‌ای که دانه برمیچیند. خدایا اون روز ما رو جز اولین ها قرار بده. خداوندا چشمان ما را به جمال منتقم آل الله حضرت ولی اسد الله تعالی فرجه الشریف روشن بگردان و همه ما را از مسببان اصلی و خیر در ظهور ایشان قرار بده. خدایا قلبهای مردم ما را به حق محبت فاطمه سلام الله علیها به هم نزدیک بگردان. صلواتونت بفرمایید.